سلامی چوبوی خوش آشنایی بر زبان آموزان زبان فرانسه مریم رفیعی. امیدوارم که حالتون، حال دلتون خوب باشه. خب بچه ها رسیدیم به یونیته کجا بودیم؟ یونیته 10 بودیم. page 146 147 و 149. امروز قراره به این صفحه ها بپردازیم. 146 147 و 148 از یونیته 10. انتهای هنوز تموم نکردیم، غیر از قسمت پایانی یونیته 10 2 تا یونیته دیگه داریم که کتاب اعداد تموم بشه. ممنون که ویدیوها رو واقعا آنلاین نگاه میکنید. من میتونم اینا رو به صورت ویدیو کنم و آفلاین بفروشم، ولی اینکه کلا کار توی پلتفرم یوتیوب رو دوست دارم. به نظر من خیلی کار حرفه‌ای هست. شاید به خاطر اینکه پیج من و امثال من به خاطر اینکه آموزشی باشه خیلی دیر بگیره، ولی من کار کردن در این پلتفرم حرفه‌ای رو دوست دارم. بنابراین ممنون میشم که بهم کمک کنید و ویدیوها رو آنلاین نگاه کنید. و ممنون بعد از اینکه نگاه میکنید و فکر میکنید به دردتون میخوره، به دردتون خورد، حتما لایکش میکنید، کامنت میذارید و خب در نهایت به دوستاتون معرفی میکنید. اگه تازه با این کانال آشنا شدید، اگه فکر میکنید این سبک آموزش براتون مفید و موثره و بهتون کمک میکنه و بهتون خدمت میکنه، لطفاً سابسکرایب بفرمایید و زنگوله کنارش هم بزنید تا هیچکدوم از ویدیوها رو از دست ندید. بریم دوکومان ژ raconte-moi ta ville. raconte-moi ta ville یعنی با من در مورد شهرت صحبت کن. raconte-moi ta ville. دوکومان ژ page 146. لا توریسم. تو این اونیته از توریسم صحبت کردیم. خب بریم ببینیم که این دوکومان چی میخواد بگه. خب گفته raconte ta ville. خب قبل از اینکه avant d'entrer dans le texte on va lire les questions. numéro 1. قبل از اینکه همیشه قبل وارد تکست بشیم میایم چیکار میکنیم؟ میایم سوال ها رو میخونیم تا ایده ای از درس داشته باشیم. Qu'est-ce qu'un gritter? Qu'est-ce qu'un gritter? En quoi est-il différent d'un guide classique? En quoi est-il différent d'un guide classique? یعنی چه تفاوتی داره؟ en quoi تفاوتش با یک گید کلاسیک چی هست؟ تفاوت گریتر، مثلا گریتر چیه؟ پس یک گریتر قبل از اینکه وارد تکست بشیم متوجه میشیم که یک نقاط مشترکی با گید، با همون راهنمای کلاسیک، همون راهنمای سفر داره. 2. D'où vient cette nouvelle pratique? این پراتیک جدید از کجا اومده؟ این تجربه جدید، این رسم جدید از کجا اومده؟ این گریتر. Comment devenir greeter à Rouen? چجوری گریتر بشیم در شهر روان؟ خب Rouen Normandie Tourisme et Congrès اسم یک آژانس دو واژه recherche de greeters و greeter. فرانسوی ها کلمه‌ای که انگلیسی هست و به ار ختم میشه ار میخونن، مثل این greeter. Comprenez des ambassadeurs pour faire découvrir la ville et ses alentours. پس میگه این آژانس دنبال گریتر میگرده. Un greeter, c'est tout simplement un hôte touristique. Un hôte touristique. Un hôte, ça veut dire میزبان توریستی هست. Un hôte touristique. Une personne qui pratique sa connaissance du territoire, sa passion pour la ville, son histoire et ses secrets avec le tourisme. C'est tout simplement un hôte touristique. خیلی ساده یک هتل توریستیک هست، یک میزبان توریستیک هست، شخصیه که پختج به اشتراک میذاره، کنسانس یعنی
نالجش و دانسته های چیه تریتوارش در مورد یک زمین، در مورد یک مکان، اون منطقه. sa passion pour la ville، عشقش، پسیونش برای شهر. son histoire، داستانهاش. و ses secrets avec les touristes، و راز و رمزش رو با توریست و توریست میاد چی کار میکنه؟ اشتراک میذاره. این پراتیک، خب میبینی ces histoires et ces secrets avec les touristes یه ذره همچین انگار صمیمیتر هست، یعنی نسبت به گید توریستیک. On pratique qui fonctionne très bien dans les grandes villes، یک تجربه رسم و رسومی که خیلی فونکسیون میکنه، مخش میکنه، خوب کار میکنه توی شهرهای بزرگ. C'est d'ailleurs à New York dans les années 90 qu'elle est née. به چی برمیگرده؟ به این گریتوره، این پراتیکه توی نیویورک dans les années 90 به دنیا اومد و متولد شد و ظهور پیدا کرد. Être ambassadeur est facile. ambassadeur، میگه ambassadeur باشی آسونه، یعنی سفیر باشی. میگه ambassadeur یعنی فسیل. حالا اینجا به چی برمیگرده به نظرت؟ در مورد چی صحبت میکنه؟ یا در مورد سفیر کشور صحبت میکنه؟ ببینیم. Être ambassadeur est facile, mais requiert quelques conditions. Requiert quelques conditions. Requiert, ça veut dire demande. Requérir. فعل خواستن، درخواست کردن، طلبیدن. Requérir. Être ambassadeur est facile, mais requiert quelques conditions. D'abord, c'est une action bénévole. اول از همه یک عمل کاملا داوطلبانه است. Ensuite, il est demandé de pouvoir s'y consacrer au moins une demi-journée par mois. Il est demandé de pouvoir s'y consacrer. Y به چی برمیگرده؟ Y به اون کار برمیگرده، به اون پراتیکه برمیگرده، به اون اکسیون بنوول برمیگرده. و سو consacrer à چون پرپوزیشنش à هست و یک quelque chose هست Y گذاشتم. Le de pouvoir s'y consacrer یعنی باید بتونی در اون قسمت قربانی کنی، یعنی چجوری بگم، consacrer کنی یعنی وقت بذاری، خودتو بذاری. s'y consacrer یعنی خودتو، ببین فعل غفلشی هست، دو ضمیره غفلشی هست، در اون زمینه، در اون کار بذاری خودتو. عموماً حداقل یک نصف روز در ماه. Et enfin, il est demandé d'avoir au moins 18 ans. C'est là que la découverte du territoire avec un guide classique se démarque. اینجاست که la découverte این کشف منطقه du territoire با یک گید، با یک راهنمای معمول کلاسیک میاد چی میشه؟ سو دمارک میشه، متمایز میشه، از متفاوت میشه، سو دمارک میشه، سو دمارک. Il s'agit plutôt de montrer la ville comme elle est au quotidien. Il s'agit در مورد چیه؟ plutôt mostly یعنی بیشتر راجبش نشون دادن شهر همونطوری که هست در طول شبانه روز. de partager ses petites habitudes، این که پختجه بکنیم، بله، پختجه بکنیم، به اشتراک بذاریم عادتهای کوچک و سه بون پلان، نقشه های خوب و پراتیک و کاربردی. یک لوکازیون، یک فرصتی هست برای یک اشانج خیلی قشنگ و زیبا، یک معاوضه خیلی قشنگ زیبایی فرهنگی. همچنین آماده ای که کاندید بشی، prêt à candider، prêt à candidater، prêt à آماده ای برای ready for، به جای for ما اینجا از preposition à استفاده میکنیم توی فرانسه. prêt à candidater، prêt à candidater. خب d'ailleurs et puis de plus، یه ایده جدید اینجا بود. d'ailleurs داشتیم، میگه از طرفی
d'ailleurs داری یک ایده جدید رو اینجا میگی d'ailleurs اضافه میکنی. بعد اینجا تازه یعنی داری چی میاری؟ اون سهه میذاری، دوباره راجعش صحبت میکنی. être ambassadeur اینا رو که خوندیم. bénévole گفتیم یعنی volontaire. se consacrer یعنی employer tout son temps à quelque chose au service de quelqu'un. یعنی employer tout son temps یعنی به کار بر همه زمان تو برای یک امر. خب گریتور چی بود؟ گریتور یک گید توریستیک، c'est un hôte touristique, une personne qui partage ses connaissances et sa passion, ses connaissances et sa passion pour sa ville et des touristes et de nouveaux résidents. Un gréteur montre plutôt la ville telle qu'elle est، همونطور که هست، شهر رو همونطور که هست نشون میده. quotidien. partage ses petites habitudes، عادت‌های یک شهر و پلان‌ها و پراتیک‌های شهر. گفتیم از اتازونی اومده، از نیویورک اومده. il faut déposer، برای اینکه بخوایم تو اون کار وارد شیم باید کاندیداتور یعنی داوطلب بودنمون رو قبل از لندی 1 ژوئن دپوزه کنیم، بذاریم، اعلام کنیم، دپوزه کنیم. vocabulaire. L'office du tourisme. L'office du tourisme. L'accueil. L'accueil همون پذیرش هست. L'accueil. پذیرش. La brochure. La documentation یعنی مستندسازی. Le guichet مشخص گیشه. L'information pratique اطلاعات کاربردی. Le plan de la ville نقشه شهر. Le plan de la ville. Le plan. Le visiteur. Complétez le texte avec les mots suivants. با این کلمات پر کن. touristique، accueil یعنی پذیرش، یعنی اینجا accueil به معنی verbe یعنی چی؟ accueillir verbeشه بچه ها، پذیرا بودن با er. touriste information. بریم توی متن. Un office de tourisme est un centre، مرکز چیه؟ یک مرکز اطلاعاتی. un centre d'information. معمولیتش چیه؟ sa passion est l'accueil de la promotion du tourisme. معمولیتش چیه؟ la mission est l'accueil یعنی پذیرفتن، promotion du tourisme. پذیرش accueil et l'accueil et la promotion du tourisme. یعنی چی؟ یعنی اینکه میسیونش و مأموریتش چی؟ از پذیرش، اینجا اسم پذیرش l'accueil پیشرفت دادن، افزایش دادن، به روز رسانی، پروموشن، همه‌گیر کردن توریسم. کجاها؟ auprès des touristes locaux. کجاها؟ در نزد توریست های محلی. اترانژر یا از همین ایران خودمون باشه، مثلا میخوای بری سفر کنی به یه جایی، یا از همون فرانسه که همون جایی که هستین، یا از همون شهر به همون از همون کشور مسافر توریست باشه، لوکو باشن به همون کشور، یا اترانژر باشن، خارجی باشن. سون ابژکتیو هدف چیه؟ اینه که اقامت‌های توریستی رو بیاد آسون بکن، تسهیل ببخشه. Son objectif est de plus infinitif. Son objectif est de faciliter le séjour touristique des visiteurs. Son objectif est de faciliter le séjour touristique des visiteurs. Son objectif est de faciliter le séjour touristique des visiteurs. Séjour touristique. اقامت touristique. Séjour touristique. Bon, on continue avec la visite touristique. یعنی یک ویزیت توریستیک.
Le monument historique. Le monument historique. Le monument historique. Le musée. La ruelle. یعنی یک کوچه کوچولو مثل کوچه. خیابان میشه روئل. رو یعنی خیابان ولی روئل یعنی یک خیابان کوچولو، هم کوچه. Le site archéologique یعنی یه مکان، یه سایت archéologique. comment on dit archéologique؟ باستانی. آره. La vieille ville شهر قدیمی، شهر کهنه، شهر باستانی. La ville médiévale یعنی شهر مدیول، قرون وسطایی، مثل شهرهای مختلف ایتالیا. La ville اگه میخواید یکی از در مورد شهری صحبت کنید که ما رو قرون وسطا است. La ville médiévale. La vieille ville. خب quelques habitants des régions françaises. این در مورد ساکنین مناطق فرانسوی صحبت میکنه، برای اینکه بتونی درست بشنوی و درست تلفظ کنی. اهالی شهر قسمت آلزاس میشه الزاسیان. les basques, les bourguignons, les bretons, les corses, les franciliens, les guadeloupéens, les normands. کسایی که مال این مناطق هستن. La visite touristique, l'audio guide یعنی این گاید ها، این راهنمایی که صوتی هستند. Le conférencier, la conférencière کسی که توی کنفرانس شرکت میکنه. conférencier, conférencière. La culture, l'excursion, تفریح، l'excursion گردش. Le guide, l'histoire, le patrimoine. patrimoine یعنی چی؟ patrimoine یعنی یک مکانی هستش که چی میگیم توی فارسی پاتریموانو؟ پاتریموان میراث، مثلا میگن میراث فرهنگی. مثلا l'Europe ou l'Iran a un riche patrimoine culturel. ایران a un riche patrimoine آثار میراث فرهنگی غنی داره. l'Asie ou l'Iran a un riche patrimoine culturel. درسته؟ patrimoine خیلی کلمه خوبیه. le patrimoine یعنی میراث. میراث فرهنگی. مثلا با ادجکتیو کولتورال یکیش کنی کنار هم بذاری میشه میراث فرهنگی. patrimoine culturel. la queue یا la file d'attente. le sens de la visite یعنی معنای ویزیت کردن. معنی یعنی معنای گردش کردن. le sens de la visite. le sens de la visite. la visite guidée. la visite guidée یعنی ویزیت و دید و بازدیدی که راهنما یعنی برنامه ریزی شده، گیده شده. ویزیت فمینن، گیده avec eux féminin. relier کن. découvrir, lire, faire, suivre دنبال کردن. découvrir la queue, le guide conférencier, le patrimoine local, la brochure. découvrir le patrimoine local میراث فرهنگ، میراث محلی رو کشف کردن. lire la brochure. faire چی؟ faire la queue صف بستن. و چی رو دنبال کردن؟ صحبت کی رو دنبال کردن؟ گید کنفرانسیه، اون راهنمایی که توی کنفرانس هست و داره کنفرانس میده. گید کنفرانسیه. suivre le guide conférencier. bon les endroits à visiter مکانهایی که برای ویزیت وجود داره. numéro 1 numéro 2 3 4 5 et 6. numéro 1 c'est quoi? C'est le musée. Par exemple, le musée, le Louvre. Numéro 2, c'est quoi? C'est la ruelle.
یک کوچه است. La Ruelle ou la vieille ville، شهر کهن، شهر قدیمی مثلا. 3. Le site archéologique. اینجا یه سایت ارکئولوژیک، مثلا برگ بم ما، مثل تخت جمشید ما. Le site archéologique. Numéro 5, c'est quoi? C'est quoi? C'est le château. Oui, c'est un château. Et numéro 4, c'est le monument historique. Le monument historique. Qu'est-ce que ça veut dire monument? تو انگلیسی هم داریم monument. بهش تو انگلیسی میگیم monument. monument. چی میگیم؟ monument historique. چیه تاریخی؟ چیه تاریخی؟ monument historique. مثلا پرسپولیس یک مونومان هیستوریکه. فردوسی، مقبره فردوسی یک مونومان هیستوریکه. ارگبم یک مونومان هیستوریکه. هیستوریک می‌بینی همش یه بناست، بنای هیستوریک. Bon. Connaissez-vous d'autres régions françaises؟ یا غیر از این چیزایی که گفتیم مال پروداکسیون اورال بود. یعنی اطلاعات عمومیه. خب بریم دوکومون اش. Le tourisme en couleur. یعنی توریسم، صنعت توریسم en couleur، به رنگ، یعنی در مورد رنگ. en couleur، رنگی en couleur. یعنی چی؟ در اون چی صحبت میکنیم؟ Qu'est-ce que vous voyez sur la photo? Une femme dans le désert, bien sûr. Est-ce que vous aimez le désert? Oui, moi, ça me plaît de visiter le désert. خیلی کیف میکنم که ویزیت کنم یک دزرو، یک کویر رو. C'est calme, c'est paisible. آرامش بخشه. خب lisez le texte puis les profils des personnes suivantes. میگه تکست رو بخون و بعد بیا پروفیل، یعنی این اطلاعات رو راجع به اشخاص که الان قرار suivante بعدی بخون. Devinez de quel type de tourisme elles sont amateurs. Devinez، حدس بزن. De quel type de tourisme، چه نوع توریسمی elles sont amateurs، اونا چیان؟ طرفدارشن. پس باید متن رو بخونیم و بیان بگیم که شخص A، شخص B، شخص C، شخص D و شخص E هر کدوم چه نوع توریسمی رو بر اساس درس دوست دارن. vocabulaire relier کن، ارتباط بده les adjectifs à ce qu'ils désignent. این ادجکتیو ها رو به آنچه که désigne مطرح میکنن. par exemple rural، روستایی، fluvial، رودخونه‌ای، آبی، aquatique، آبی میشه fluvial، fleu از fleu میاد، از جریان میاد، fluvial. C'est un چی؟ C'est un nom ou c'est un adjectif؟ Bien sûr, c'est un adjectif. fluvial به fleuve و به rivière برمیگرده. مثلا رودخانه ای. رودخانه مربوط به فلو، مربوط به رودخانه. فلوویال. اکواتیک آبی، مثل ورزش های اکواتیک. اوربان شهری. اوربان. bon production orale et production écrite. بریم توی متن. On peut distinguer les principaux lieux et monuments de vacances en leur attribuant une couleur symbolique de ce qu'ils évoquent dans l'imaginaire des vacanciers. On peut distinguer، میتونیم تشخیص بدیم، میتونیم تمایز بدیم. Distinguer les principaux lieux et monuments de vacances
لیوها با X یعنی مکانهای اساسی و مونیما یعنی ساختمونهای توریستی و تعطیلاتی رو در حالی که بهشون ربط میدیم آن لغ اتریبوان چی؟ یک رنگ سمبولیک بار که این رنگ ها اوک میکنن، تداعی میکنن دان لیماژینر و تمایل میشن توی تخیل، توی فکر و خیال وکانسیه ها. یعنی چی؟ یعنی کسایی که اومدن سفر، گردشگران. دوباره میخونم. On peut distinguer les principaux lieux et monuments de vacances en leur distribuant. میتونیم خیلی راحت تمایز بدیم مکانهای متفاوت توریستی رو در حالی که بهشون چجوری بیایم یک رنگی رو سمبولیک بار بهشون اتریبیو کنیم، مرتبط کنیم. اینکه چجوری de ce qu'il évoque dans l'imaginaire des vacanciers، یعنی اون چیزی که اوکه میکنن، تداعی میکنن توی ایماژینر وکانسیه ها. این اوک ایل به چی برمیگرده؟ به این کولورها، به اون چیزهایی، هر آنچه که اوک میکنن، تداعی میکنن، به یاد میارن dans l'imaginaire des vacanciers، توی فکر و خیال وکانسیه ها، مسافران، گردشگران. خب اولین چیزی سمبولی که رنگ باش آشنا میشیم توی صنعت توریسم، لو توریسم ور هست، یعنی توریسم گردشگری سبز. بعد چیه؟ توریسم بلو. بعد چیه؟ توریسم بلان. بعد چیه؟ توریسم گری. et après le tourisme jaune et le tourisme multicolore. Le tourisme multicolore. Le tourisme vert. Le tourisme vert encore که بازم اپله میشه، هنوزم اپله میشه رورال، که هنوزم اپله میشه، نامیده میشه رورال یعنی روستایی، دهی. دو کامپانی یا بهش میگن لو توریسم دو کامپانی یا لو توریسم اگری توریسم یا توریسم کشاورزی، اگری توریسم یعنی کشاورز توریستی. est motivé par la recherche de la nature ou du calme. موتیوه شده، پررنگ هست توسط چی این نوع توریسم؟ توسط جستجویه، بخاطر اینکه در جستجو طبیعت و آرامشه. موتیوه میشه par la recherche de la nature et recherche du calme. Il se caractérise، این برمیگره به اون نوع توریسم ویژگی پیدا میکنه، برجسته است. سو کاراکتریز خودشو نشون میده توسط چی؟ par une durée de séjour plus courte، یک دوره، یه مدت اقامت کوتاه‌تر que pour les autres destinations، که تا مقصدهای دیگر. Le temps de se reposer à la vue، یعنی زمان استراحت کردن à la vue des arbres، با یک منظره درختان à la vue des fleurs ou à la vue de l'eau des rivières، ou با دید و منظره و پانورامای چی؟ پانورامای رودخانه‌ای à la vue de، à la vue de، à la vue de یعنی en présence de، با حضوره، en présence de، با حضوره، à la vue de با حضور چی؟ ما سوقوپوزه میکنیم à la vue de چی؟ à la vue des arbres، à la vue des fleurs، à la vue de l'eau des rivières. Le tourisme bleu، حالا در مورد توریست و گردشگری آبی چیه؟ orienté vers la mer، یعنی اورینته شده، مجهول جمله، سوق داده شده به دریا. mais aussi plus largement، همچنین میخوام وسیع‌تر و بزرگتر بگیم، به سمت آب، sous toutes ses formes، در همه فرم‌هاش، lac، rivière، torrent. Il est aussi à l'origine de l'intérêt pour la thalassothérapie. Il est aussi à l'origine یعنی چی؟ Il est j'ai perdu ma ligne. Il est aussi à l'origine de، یعنی همچنین مرکزش و اصالتش به چی برمیگرده؟ به این انتقه ما برای چی؟
این کلمه جدید و این کلمه تخصصی تلاسوتراپی یعنی چی؟ یعنی تراپی کردن با آب دریا، با آب. تلاسوتراپی مثلا میگن تراپی، حالا تلاسوتا یعنی آب درمانی. آره اینو بهتر بگم، تلاسوتراپی این ماساژ کنار آب، حالا راه رفتن در آب. تلاسوتراپی کلمه خوبیه. Il est aussi à l'origine de l'intérêt علاقه است به تلاسوتراپی، la croisière این کشتی‌های croisière ou le tourisme fluvial یا گردشگری رودخانه‌ای و نهری. le tourisme fluvial. Alors, il est aussi à l'origine de l'intérêt pour la thalassothérapie, la croisière et le tourisme fluvial. Le tourisme blanc est celui, چیه؟ اون یکی هستش که celui, this is the one, est celui, masculin, est celui qui conduit, ما رو میبره vers la pureté et la froideur des montagnes enneigées en hiver. ما رو کندویی میکنه، هدایت میکنه به سمت خالص بودن و سرد بودن la froideur des montagnes enneigées، کوههای با یخ پوشیده شده، با برف پوشیده شده. montagne enneigée. enneigée ça veut dire couvert de neige. montagne enneigée en hiver. Parfois aussi en été pour ceux qui همچنین در تابستون برای این کسایی که به دنبال در recherche نژ ها، برف های همیشگی هستن، یعنی تابستون و پاییز و همه چی. Le tourisme gris رنگ خاکستری est celui que یه جمله کامل. Le tourisme gris est celui que les gens pratiquent dans les villes. اونیه که آدما میان به کارش میبرن تو شهرها، انجامش میدن، پراتیکش میکنن تو شهرها. Il est plus sensible. این قضیه توریسم حساس‌تر به چیزای اختیفیسیل. یعنی چی؟ یعنی چیزایی که اختیفیسیل و واقعی نیست، مصنوعیه. مثلا تو شهر چیزای مصنوعی دست سازه دیگه، همه آدم بشر سازه، تا اون چیزی که اتانتیکه. میبینی il est plus sensible à l'artificiel qu'à l'authentique. il est plus sensible à l'artificiel qu'à l'authentique. چه جمله زیبایی. il est sensible à la culture qu'à la nature. il est sensible à la culture qu'à la nature. Le tourisme jeune conduit هدایت میکنه واژورها رو که به دنبال آرامش توی شنها dans le sable des déserts هستن، جایی که سولیتود زندگی میکنه، جایی سولیتود لونه داره، سولیتود زندگی میکنه، آشیانه داره، تنهایی. la solitude est habitée par une nature peu visible، توسط یک طبیعتی که کمتر دیده میشه ولی هست. این چیزی نیست در دزر ولی هست، هیچی نیست ولی هست. خیلی جمله قشنگه. par une nature peu visible mais présente avec eux، به خاطر ناتور. در نهایت le tourisme multicolore est celui des circuits qui permettent de mélanger quelques-unes des couleurs offertes aux voyageurs. توریسم مولتیکولر همونیه که celui des circuits، همونیه که سیرکوی ها، مسیرها رو که اجازه میده ملانژه کنیم، قاطی باطی کنیم، در هم قاطی کنیم. quelques-unes des couleurs offertes. بیام چند تا quelques-unes فمیننه به کولار برمیگرده. بیام چند تا از این یکی رنگ هایی که الان افرت کردیم به وایاژور رو
بیام قاطی بکنیم. مثلا بلو اکواتیک، بلویی که به آب برمیگرده. ور کامپانیار یعنی کمپانی و مزرعه‌ای و دشت و دمنی. بلو مونتانیار. ژن دزرتیک. گری اوربان. ان ارکانسیل دو سانساسیون، یک رنگین کمان حس و حال و سانساسیون. بچه اینها خیلی مهم بودن، این عبارت ها، این اکسپریشن ها رو یاد گرفتم. بلو اکواتیک، ور کامپانیار، بلو مونتانیار، ژن دزرتیک، گری اوربان. یا توریسم گری. par exemple je m'intéresse au gris, tourisme gris. Ou le tourisme bleu est ce qui je m'intéresse. این چیزی که من علاقه دارم بهش. می‌بینی؟ خیلی عالیه. خب بریم به سوالا جواب بدیم. گفته هر کدوم از این پروفیل ها به چه کسی برمیگرده، به کدوم یکی از اون توریسم ها رو دوست داره. Le repos est la motivation principale des vacances de Jules. استراحت کردن، رپو کردن موتیواسیون پرینسیپال واکانس ژول هست. L'homme d'affaires stressé، یک مرد تجارت بازرگان، بیزنسمن پر استرس. Il a régulièrement besoin d'une cure thermale. به طور régulièrement، به صورت مداوم به چی نیاز داره؟ besoin de. préposition avoir besoin de رو فراموش نکن. Il a besoin de. Il a régulièrement besoin d'une cure، یعنی به یه درمان، به یه کور نیاز داره. ترمال. ترمال یعنی چی؟ یعنی با یه دمای زیاد. qui a une température élevée et des propriétés thérapeutiques. مثلا eau thermale. آب چی؟ آب درجه، آب گرم، آب گرم. شاید این تو فارسی اینو میکنم میگیم. ترمال. ترمال. ترمال گرمایی، آب گرم. آره من تو فارسی همین میگیم ترمال. کور ترمال یعنی درمان‌های حرارتی گرمایی وابسته به دم. چشمه آب گرم طور اینطوری. کور ترمال. خب پس مثلا این جمله رو ببین چقدر قشنگه. Il a régulièrement besoin d'une cure thermale. کجا؟ sur les côtes bretonnes، در دامنه‌های منطقه برتن. Alex, Delphine et leurs enfants sont amateurs de sport de glisse. عاشق و طرفدار طرفداری چیان؟ ورزش‌های سرسری. گلیس. de froid، سرما، طرفدار سرمان. amateur de froid، amateur de sommet enneigé، قله‌های از برف پوشیده شده، sommet enneigé. فرد 3 passionné d'architecture moderne et de musée. Pablo est également accro au shopping. همچنین معتاد شوپینگ هست. Pablo est également aussi accro au shopping. D. Le charme des dunes، یعنی جذابیت اون دون، ça veut dire تپه‌های شنی. dune. Le coucher du soleil، غروب آفتاب. dormir sur la tente، زیر چادر خوابیدن. méditer et admirer la nuit étoilée، مدیتیشن کردن و ستایش شب‌های اتواله، شب‌های ستاره دار. c'est la passion de Max. جملاتش بچه ها عالیه. استفاده نکنی فکر نکن برو 1000 تا کتاب دیگه بخون. همینو خوب بخون، همینو چند بار ببین، همینو نوت برداری کن، همینو با خودت زمزمه کن. Juliette et Agathe préfèrent passer leurs vacances کجا؟ en voyage organisé، توی سفرهایی که برنامه ریزی شده. et varier les plaisirs، و بیان هی پلزیرهاشون رو بیان متنوع کنن. la randonnée، la voile، la culture، گردش، وال کردن روی آب و کلچر. بریم ببینیم یک چیزایی دستتون اومد. ژول چی دوست داره؟ لوتوریسم بلو. الکس چی رو دوست داشت با بچه هاش؟ لوتوریسم بلان.
Pablo, le tourisme gris. Max, le tourisme jaune. Sahra, Juliette et Agatha, le tourisme multicolore. درسته؟ relier les adjectifs à ce qu'ils désignent. Rural, به چی بزنم؟ fluvial, aquatique, urbain. بیام به اون چیزی که مربوط میشه. rural میشه la campagne. معنیش به این نزدیکه. rural, campagne. fluvial به فلو در یک مکان، در یک حوزه مکانی معنایی میتونن جا داشته باشن. aquatique, l'eau. urbain, la ville. La ville. پرودکسیون اورال گفته خودت چه تیپ دو توریسمی رو دوست داری؟ پرودکسیون اکریت چی خواسته؟ گفته ایماژین کن یک فرم از توریسم، choisissez اون couleur et écrivez un texte. یک کدوم انتخاب کن و خودت بیاد راجعش صحبت کن. خب مثال میتونیم بزنیم تو پرودکسیون اورال که من par exemple je préfère le tourisme bleu car j'adore la mer. En été on peut se baigner, jouer sur la plage, faire des pique-niques. On peut aussi faire du bateau. En hiver, on respire vraiment l'air marin. توی زمستون واقعا استنشاق میکنیم هوای دریا و دریانوردی رو. On peut se promener et quand il y a beaucoup de vent, وقتی خیلی باده, la mer est très belle. Les vagues sont grosses. موجها عظیمن، گندن. J'aime bien jouer au football sur la plage en hiver quand il fait beau. بیام راجع به توریسم مارون صحبت کنیم. مثلا لو توریسم مارون emmène les voyageurs sous terre. این یک توریسم گردشگری هست. توی نفت نداشتیم. مارون قهوه‌ای که آدما رو میبره کجا؟ کی emmène les voyageurs sous terre. زیر زمین میبره. certaines régions riches en grottes. بعضی مناطق certaines régions که غنی هستن در مورد غار. On peut plonger sous la terre. میتونیم بریم زیر زمین چیکار کنیم؟ پلونژه کنیم. Et voir des paysages merveilleux و مناظر شگفت انگیز رو ببینیم با یک لامپ ترش، با یک مثل چراغ قوه ترش. Ce sont des excursions sportives. Ce sont des excursions sportives. یعنی گردش‌های ورزشی هستن به خاطر اینکه on marche longtemps. On grimpe. ما بالا میریم. On grimpe. ما grimpe میکنیم. grimper یعنی بالا رفتن. Et on grimpe. Le verbe grimper. Ça veut dire quoi le verbe grimper? Grimper. یعنی چی grimper؟ یعنی مثلا خزیدن. یه همچین سو grimper. یعنی کرول کردن. On grimpe. On grimpe. ما زیر زمین مجبوریم غمپ کنیم. یعنی چی؟ یعنی بخزیم، گلیسه کنیم، خودمون سر بدیم، غمپه کنیم، غمپه کنیم. اون غمپ. خب اینم عالی از این درس بسیار پربار. تا پایان وسط صفحه 140 اول صفحه 149. ممنون ویدیو رو آنلاین نگاه کردی. ممنونم این کارو میکنی، به من احترام میذاری، به وقت من، به انرژی من. اگر به دردتون خورد حتما به دوستاتون پیشنهادش بکنید. اگر فکر میکنید که کلاس مکالمه برای سطح A2 به حدی هستید که سطح A2 میتونید برای کلاس مکالمه شرکت کنید، حتما میتونید تو کامنت ها اعلام کنید تا در لیست قرار بگیریم و بهتون اطلاع داده بشه. شب و روزتون خوش، به امید روزهای زیبا. À la prochaine.